سلام به دوستان عزیزم. امیدوارم که هر کجای این دنیا که هستید حال دلتون عالی باشه. داستان‌های کوچه شما رو دعوت میکنه به سرگذشتی دیگر. رمان بامداد خمار، قسمت 3. برای مادرم مبارک. من که نمیخوام. الهی حلوامو بخورید. خندیدم. خدا نکنه. ساکت شد. بس است دیگر. چقدر این پا اون پا کنم؟ پرسیدم. ببخشید چقدر تقدیم کنم؟ بابت چی؟ بابت قاب. با غروری زخم خورده به طوری که جای بحثی باقی نمیگذاشت گفت ما اونقدر هم نالوتی نیستیم. آخه نداره. ناسلامتی ما کاسب محل هستیم. 2 قطعه کوچک چوب از روی میز برداشت و گفت 2 تکه چوب اینقدری هم قابلی داره که شما حرف پولشو میزنید یادگار ما باشه. قبولش کنید. گفتم اختیار دارید، صاحبش قابله، دست شما درد نکنه. بی اراده دستم بالا رفت و پیچه را بالا زدم و به چشمهایش خیره شدم. ساکت و مبهوت مثل مجسمه ایستاد تا بناگوش سرخ شده بود و زیر لب گفت بنازم قلم نقاش طبیعت را. نه اینکه بخواهد آهسته صحبت کند، نه، بیش از این صدا از گلویش بیرون نمی آمد. برگشتم بی خداحافظی و این بار ندویدم بلکه آرام آرام با قدم‌های متین و آهسته دور شدم. هوای بهار بیداد می کرد. می دانستم نگاه هم می کند. تیر نگاهش را احساس می کردم و می رفتم. آهسته می رفتم و در دل به خودم ناسزا می گفتم. هذیان می گفتم. خدا مرگت بده الهی دختر. ای خاک بر اون سر نادان و احمقت. الهی داغت به دل همه بمونه دختر. ببین چطور آبرو ریزی میکنی؟ آخر چه چیز این شاگرد نجار؟ این همه خواستنی عذاب در آمده. قد و بالای تنومندش با آن ساعد زمخت که از آستین چلوار بیرون اومده. ای کاش بمیری. کاش که میمردم و راحت میشدم. کاش میمرد و راحت میشدم. کی بمیرد؟ کی باید بمیرد تا من راحت شوم؟ تا خلاص بشوم؟ اگر تا دیشب نمیدانستم حالا دیگر خوب میدانم. الهی پسر عطادوله بمیرد تا من خلاص شوم. بله سودابه جان، اینقدر خام بودم، اینقدر بچه بودم، اینقدر شوریده بودم که نگو. این که میبینی همون قابه. عمه جان قاب را از میان خرت و پرت‌های درون جعبه برداشت و به دست سودابه داد. کهنه و تیره بود. از بوسه های عمه جان، از اشک های عمه جان، از گذر زمان، ولی انگار طلسم عشقی که در آن بود هنوز هم می توانست انگشتان سودابه را بسوزاند یا با خیره شدن به گوشه ها و زوایای آن چهره جوان و عاشق نجار را با موهای آشفته و لولیوش در آن ببیند. پنجشنبه در خانه نزهت برو بیا بود. غروب آن روز نصیر خان چند نفری از دوستان خود را دعوت کرده بود. مهمانی مردانه بود و نزهت می‌خواست سنگ تمام بگذارد. انگار که می‌خواست شکوه و جلال داماد فعلی را به رخ داماد آتی بکشد. باید پشت در پنهان می‌شدیم و از درز در او را می‌دیدیم. شمشیرم را از رو بسته بودم تا ایرادی از او بگیرم و پیراهن عثمان کنم. خیلی وقتها پیش می آمد که خواستگار دختری پیر از آب در بیاید. از بدشانسی من این یکی پیر نبود. می دانستم خیلی سن داشته باشد، 28 یا 29 سال است. پس حتما چاق است یا کچل. الهی کچل باشد یا لوس و نانور. عزیز کرده ای. بی جهت احتمال این آخری از همه بیشتر بود. شاید بد ادا و بی ادب باشد. شاید پسر عطادوله به خاطر مادر شاهزاده‌اش نه درسی خوانده و نه هنری داشته باشد. الهی از هر 10 حرفی که میزند 9 حرفش چرت و پرت باشد. میدانستم هر یک از اینها را که بهانه کنم آقا جانم بی برو برگرد قبول میکند. به خصوص که بیوه مرد هم هست و یک بچه دارد. آخر آقا جانم مرد فهمیده‌ای بود. دختر برایش جنس بنجل نبود که بخواهد آبش کند. بدنم مثل بید می لرزید. نزهت خنده کنان گفت چه مرگت دختر؟ تو که نمیخوای تو اتاق بری؟ اگه اینطور بلرزی
یه دفعه میخوری به در و وسط اتاق ولو میشی ها. وای تو رو به خدا آبجی منو نترسون. آرام و قرار نداشتم. فکر نمی کردم تا به حال هیچ عروسی در دنیا پیدا شده باشد که به اندازه من آرزو داشته باشد داماد ناجور و عوضی از آب در بیاید. شاید خود خدا هم تعجب می کرد که می دید این بنده 15 ساله نازپرورده ثروتمند و ناشکرش دقیقه به دقیقه تا دوروبرش خلوت می شود به درگاهش التماس می کند ای خدا الهی لوچ باشد، خدایا الهی کچل باشد، خدا جون کاری کن که لکنت داشته باشد، 10 تا شمر نصب می کنم که یک پایش لنگ باشد. ولی وقتی که دم غروب مهمانها از راه رسیدند و به اتاق پذیرایی رفتند، تمام نظر و نیازهای من به هدر رفت. نه تنها آه از نهاد من که لرزان پشت در اتاق قوز کرده بودم و به دقت درون آن را زیر نظر داشتم برآمد، بلکه نزهت نیز ناچار به تحسین شد. از بخت بد من خواستگارم جوانی آراسته، تربیت شده و خوش لباس بود و در آن لباسهای شیک و خوشدوخت فرنگی بسیار آقا و خوش قیافه به نظر می رسید. دویدم توی حیاط خلوت و رو به آسمان گله کردم. خدا جون دست درد نکنه. هر دختر دیگری به جای من بود یا اگر من همان دختر 1 ماه پیش بودم، اگر کمی عقل در سرم داشتم معطل نمی کردم. فوراً بله را می گفتم و خدا می کردم که او پشیمان نشود. ولی چه کنم که او 1 ماه دیر آمده بود. می فهمیدم که دارم سقوط می کنم. دارم از دست می روم. از دست رفته بودم ولی چاره‌ای نبود. دیگر قادر نبودم جلوی خودم را بگیرم. نزهت آهسته صدایم زد. کجا رفتی؟ بیا تماشا کن دیگه. نصیرخان با اصرار برای اینکه ما بتوانیم او را بهتر ببینیم، یک صندلی بالای اتاق مقابل در ورودی که ما پشت آن ایستاده بودیم گذاشت و داماد بیچاره را وادار کرد روی آن بشیند. مرتب می گفت اینجا بفرمایید. نه اینجا راحت تر است. بالا و پایین که ندارد. نزهت آهسته پنجه به صورت کشید و گفت خاک بر سرم، پایه اون صندلی لقه، الان داماد میافته. و هیکل سنگینش از فرط خنده فروخورده‌ای که عارض شده بود میلرزید. من هم آهسته میخندیدم. تو رو به خدا نخند نزهت، متوجه میشه. نزهت بریده از میان خنده آهسته میگفت تو تماشا کن، به من چی کار داری؟ از نوک کفشای فرنگی نو و براق و گتردار او شروع کردم تا سر زانوهایش رسیدم. یک بری روی صندلی لم داده بود. آرنج دست چپ را روی دسته صندلی تکیه داده و مچ پای چپ را بر زانوی راست انداخته بود. دست راستش روی مچ پای چپ قرار داشت. بدون شک از علت مهمانی امشب بو برده بود، ولی اصلا خجالت زده و شرمگین به نظر نمی رسید. آیا او هم عاشق بود؟ او را هم به زور به اینجا کشیده بودند؟ نگاهم تا روی سینه‌اش، جلیقه‌اش و پیراهن سفید و زنجیر طلای ساعتش بالا آمد و ناتوان از صعود بیشتر روی دستهای او فرو افتاد. دلم می‌خواست آنها را ببینم. دستهایش چطور بودند؟ مثل دستهای رحیم نجار سر گذرمان بود یا نه؟ البته که نبودند. این دستها تمیز و نرم بودند. کار نکرده بودند. البته چندان سفیدتر از دستهای او نبودند. دستهای زیبایی بودند، ولی به درد مجسمه سازها می‌خوردند. به نظر من اصلا مردانه نبودند. دستهای جوان نازپرورده مطمئن به خود بود. دستهای آدم‌هایی که عادت دارند همیشه برنده باشند. دستهایی که به من می‌گفتند مرا ببین، صاحبم را ببین. آقا جان، مرا ببین، خواهر و مادرم را هم که دیده‌ای، با آن کالسکه، دایه و خدم و حشم. آرزو نمی کنی تو را بپسندم؟ نمی ترسی از دستت بروم؟ ولی من هم دست کمی از اون نداشتم. زیر بار زور نمی رفتم. من آنچه را که می خواستم پیدا کرده بودم. پس چرا بترسم؟ چرا به صورتش نگاه نکنم؟ چشمها را بالا بردم و تا حدی که شکاف در اجازه می داد به چهرش خیره شدم. راستی زیبا بود. چشم و ابرویش که حرف نداشت.
بی برو برگرد به طایفه مادریش رفته بود. لبها کوچک و برجسته و سرخ، بینی عقابی. حرف زدن محکم و آمرانه. ولی به خود می گفتم پس بگو دیگر، چه مرگت است؟ بهتر از این چه می خواهی؟ نه، آخر بوی ادکلون می دهد. دلم را اصلا نگرفت. هیچ نمک ندارد. همان به درد دختر عمو جانش می خورد. بدن نصحت به در خورد و در اندکی لرزید. فوراً آن چشمان سیاه متوجه در شدند. کمی مکث کرد. انگار صاف توی چشم من نگاه می کرد. بعد لبخند زد و به شوهر خواهرم گفت بیرون باد میاد؟ نه خیر، چطور مگه؟ هیچ، دیدم در تکون میخوره. شوهر خواهرم رو به در کرد و چنان چشم قره‌ای رفت که من و نصحت بی اراده یک قدم عقب نشستیم و در همان حال گفت نه خیر، شاید گربه باشه. پسر شاهزاده خانم با شوخ طبعی گفت مثل این که گربه بازیگوشی هم هست. نصحت گفت وای چه بانمکه. هرچه بیشتر محاسن او نمایان می شد من عصبی تر می شدم. به خودم گفتم دارد بلبل زبانی می کند. فکر می کند از پشت در او رو پسندیدم و یک دل نه صد دل عاشق شدم. در دلم به ریشش می خندیدم. از در کنار آمدم. نصحت هم آمد. دوباره گفت خیلی بانمکه نه؟ از اون تو دل بروها. با قیس گفتم خیلی بدچشمه. اونقدر پرروه که از پشت در هم خوش ادایی میکنه. خیلی هم از خود راضی تشریف داره. نصحت گفت والا مثل این که تو دنبال بهونه میگردی. مگه چه عیبی داره؟ آدم حظ میکنه به سر و ریختش نگاه کنه. بهتر بود فعلا کوتاه بیایم. آنها رفتند و تازه قصه شروع شد. توی خانه مادرم دایه جانم را به سراغم فرستاد. دایه جانم گفت خب محبوب جان، ننه دیدی آقا جانت برای تو لقمه نامناسب نمیگیره. حالا چی بگم؟ بگم پسندیدی؟ نه. آخر به دایه جان چه میتوانستم بگویم؟ دایم خنده کنان گفت خب دیگه این هم حساب ناز کردن. حالا دیگه لوس نشو. بگو به خانم جانت چی بگم؟ وا دایه جان، مگه یک حرفو چند دفعه میزنن؟ گفتم بگو نه. دایه با دست به سر خود زد. اوا خاک بر سرم کنن دختر، چی رو بگم نه؟ مگه تو دیوونه شدی؟ خانم جانت پس میافته. مگه خانم جان میخواد شوهر کنه؟ دایه یکه خورد. بر به من نگاه کرد و گفت عجب چشم سفید شدی دختر. من که جرئت نمی کنم. خودت برو بگو. آخه مگه این جوان چه عیبی داره؟ هیچ عیبی نداره. خدا به مادرش ببخشه. باز دایه گفت جوان که نیست هست، مقبول که نیست هست، ماشاءالله پنجه آفتاب، مالدار که نیست هست. چیه؟ چه خبره دایه خانم؟ نطق میکنی؟ ببینم موضوع چیه؟ مادرم بیخیال و سرخوش وارد شد. هیچی. مادرم رو به دایه جانم کرد. خب چی میگه؟ چه جوابی بدیم؟ به جای دایه من با لحنی جدی گفتم بگید محبوبه گفته نه. چشمهای مادرم همچنان که متوجه دایه بود گرد و گشاد شدند و بعد آرام آرام رو به من کرد و پرسید چی بگیم؟ تو چی گفتی؟ بگید من گفتم نه. دیوونه شدی دختر؟ نه دیوونه نشدم، ولی این مردو نمیخوام. مادرم با لحنی مادرانه و پند دهنده گفت لگد به وقت خودت نزن محبوبه، چرا ادا در میاری؟ گفتم که من اونو نمیخوام. انگار یک نفر دیگر این جمله را به جای من ادا کرد. خودم هم از شنیدن آن از دهان خودم به تعجب افتادم. در آن دوران بود و نبود یک بچه کوچک، به قول خود شاهزاده خانم یک الف بچه در خانه مادر بزرگی چون شاهزاده خانم و پدر بزرگی چون عطاالدوله مشکلی نبود که بتواند مانع ازدواج دختری با چنین خواستگار نازنینی بشود. ولی من گفتم نه و دو پایم را در یک کفش کردم. هرچه هیاهو قیل و قال بیشتر می شد، هرچه پند و اندرز بیشتری داده می شد، عزم من برای رد کردن او راسختر می گردید.
آخر کار پدرم با متانت همیشگی خود پادرمیانی کرد. پدرم گفت به محبوب بگید حیفه. خوب فکرهاشو بکنه. ولی اگر هم نمیخواد این همه اصرار نکنید. با همه بچگی حق داره. زندگی با بچه هوو آسان نیست. حالا چه توی یک خونه باشه چه نباشه. خودش میدونه. بذارید خودش تصمیم بگیره. بعداً نگه شما کردید. آبها از آسیاب افتاد. آسوده شدم. نفسی به راحتی کشیدم. بهار بود. نسیم بهاری بود. بوی شبوها در گلدان بود. گلهای شوخ چشم و زرد و بنفشه بود. صدای ساییده شدن برگ درختهای چنار در اثر باد بهاری بود و آواز قمر بود. آواز قمر. هر شب که آقا جان سر حال بود صفحه قمر را روی گرامافون میگذاشت و خدا را شکر که در این بهار به یمن حاملگی مادرم، به یمن آن که شاید نوزاد جدید پسر باشد، در خانه ما تقریباً هر شب صفحه قمر روی گرامافون بود. کتاب حافظ از دستم نمی افتاد. هر وقت پدرم شاد بود مرا می خواست. محبوب برایم حافظ بخوان. محبوب برایم لیلی و مجنون بخوان. و هر وقت دلتنگ و افسرده به خانه می آمد، هر وقت عصبانی و خشمگین می شد، مادرم می گفت محبوب جان برو برای آقا جانت حافظ بخوان. اوقاتش تلخه. سنگ تموم بذاری ها، خیلی عصبانیه. زمانی که پدرم هنوز از خوردن زهرماری توبه نکرده بود، فقط مادرم باید برای او سینی می گرفت. با دستهای خودش. سینی باید نقره باشد. جام باید کریستال باشد. حتما کریستال تراش. ماست و خیار و نانخشکه و نمک و فلفل در ظرفهای مرغی. همه به قاعده و مرتب. ما باید از اتاق بیرون می رفتیم. فقط مادرم بود که باید در کنار پدرم می نشست. نری ها نازنین جان. هیچ جا نرو. همینجا کنار من بنشین. آخر در سال یک شب هم برای من باش. مادرم می خندید و می گفت بفرما آقا نشستم. من که 350 روز سالو برای شما هستم. بعد وقتی پدرم سرحالتر می شد، وقتی مادرم ظرفها را جمع می کرد و بیرون می برد، ما اجازه داشتیم وارد اتاق شویم. آن وقت پدرم یا روزنامه می خواند یا از من می خواست که برایش اشعار نظامی حافظ را بخوانم. محبوب جان برایم شعر می خوانی؟ تا 1 ماه قبل اصلا نمی فهمیدم کدام صفحه را باز می کنم و چه می خوانم. ولی حالا می فهمیدم چه می خوانم. لای صفحه‌ای که می خواستم یه تکه کاغذ می گذاشتم. باز می کردم و می خواندم. پدرم می گفت به به میشنوی نازنین، به به. چشمان مادرم می خندید. چه تهیه‌ای برای نوزاد دیده بودند. چه لباسهایی. همه منتظر بودند. پدرم می گفت نازنین جان زیاد از پله بالا پایین نرو. خاله‌ام می گفت همون خاله‌ای که خجسته را برای پسرش می خواست. نازنین جان مبادا چیز سنگین بلند کنی ها. دایه جانم می گفت خانم جان اینقدر دلاراست نشو. نصحت که به دلیل اولاد ارشد بودن پیش پدر و مادرم هر دو خیلی احترام داشت می گفت خانم جان تا دردتون گرفت خبرم می کنید. اومدیم و نصف شب بود. خب باشه خانم جان هر وقت که بود باید خبرم کنید. وای خدا مرگم بده جلوی نصیرخان از خجالت آب میشم سر پیری. وقتی خواهرم پافشاری میکرد مادرم میگفت باشه خبر میکنم و نصحت میدانست که مادرم خبرش نمیکند. از دامادش خجالت میکشید. 1-2 ساعت از ظهر گذشته بود که مادرم دردش گرفت. بلافاصله درشکه را به دنبال قابله فرستادند. من و خواهرم خجسته در حالی که از ناله های مادرم دستپاچه و نگران بودیم به حیاط دویدیم تا قابله را ببینیم. زن خوش قیافه، ریزه میزه و تر و تمیزی بود. رفت توی اتاق مادرم. خجسته هر 5 دقیقه یک بار از پشت در داد میزد خانم جانم زاییدن. بعد از مدتی قابله سرش را از لای در بیرون میکرد و میگفت بی خود اینجا ایستادید. حالا خبری نیست. آب جوش می آوردند. پارچه لطیف می آوردند. کالسکه رفت خاله جان را بیاورد. حاجلی لنگدنگان رفت تا عمه جان را خبر کند. این یکی را مادرم اصلا نمی خواست.
نمیخواست اگر بچه 4 هم دختر بود او حضور داشته باشد. ولی آقا جان دستور داده بود. آقا جان که بیتاب قدم میزد توی اتاق گوشواره می نشست. از آنجا بلند می شد به اتاق 5 دری می رفت. قدم می زد. قلیان می خواست و وقتی می آوردند نمی کشید. هیاهوی غریبی بود که با ناله های مادرم رهبری می شد. هیچ کس به فکر من نبود. به فکر خجسته نبود. کسی به کسی نبود. به حال خود رها بودیم. نگران درد مادر بودم و پریشان دل خود. بین 2 عشق بیتاب بودم. چه کنم؟ گناهکارم. مادرم درد می کشد و من به دنبال بهانه‌ای هستم تا از خانه بیرون بروم. تا او را ببینم. یک لحظه. یک آن. یک سلام. آهسته آهسته به ته باغ نزدیک مطبخ رفتم. در آنجا محبوبه شب غرق در گل بود. یک شاخه پرگل چیدم. برگشتم به اتاق، چادرم را برداشتم و صدا زدم. دایه جان، دایه جان. دایه نبود. دنبالش دویدم. دایه جان، دایه جان. از صندوق خانه بیرون می آمد. نترس ننه، هنوز زوده. تازه متوجه شد که چادر به سر دارم. کجا میری مادر جون؟ تک و تنها. ملتهب تر از آن بود که پاپی من بشود یا مظنون شود. زود برمیگردم. میرم برای خانم جانم شمع روشن کنم. آره مادر، زود برگرد. دم غروب خوب نیست دختر تنها تو کوچه بمونه. الان میام. صبر کردم. خجسته باز پشت در اتاق مادرم بود. اگر مرا میدید میخواست دنبالم ریسه شود. از صندوق خانه آهسته بیرون آمدم. به اتاق دویدم. گل را برداشتم و زیر چادرم پنهان کردم. دل توی دلم نبود که مبادا بوی گل مشت مرا باز کند. خوشبختانه همه گرفتار و دل مشغولتر از آن بودند که به من توجه کنند. دوان دوان وارد کوچه شدم. آنجا قدم آهسته کردم. هر چه آهسته تر می رفتم قلبم سریعتر می زد تا به پیچ کوچه برسم. دیگر هوا برای تنفس نبود. یا بود ولی آنقدر سنگین بود که از گلوی من پایین نمی رفت. انگار همه تهران بوی گل را از زیر چادر من حس می کردند. انگار همه بازارچه مراقب من بودند. 1 کوچه، 2 کوچه. سر کوچه 3 پیچیدم. خشخش صدای اره. این بار الواری را از میان اره می کرد. اصلا متوجه حضور من نبود. کنار در دکان ایستادم. پای چپم را از پشت اندکی بلند کردم و خم شدم. یعنی مثلا دارم کفشم را درست می کنم. گل را با دست راست گرفته بودم و دست خود را به چهارچوب در دکان تکیه داده بودم. یعنی چهارچوب را گرفتم که نیفتم. گل از بیرون دیده نمی شد. فقط او می توانست گل را درون چهارچوب دکانش ببیند. عاقبت سر بلند کرده بود تا ببیند این کیست که دهانه در دکان را مسدود کرده. یا شاید هم خوب می دانست. گفت سلام. همانطور که با پاشنه کفشم کلنجار می رفتم رو به سوی او کردم و گفتم سلام. نمی دانستم نفسم چطور بالا می آید. گل را در دستم دید. صبر کردم تا مرد رهگذری که می گذشت دور شود و در پیچ کوچه ناپدید شود. گل را رها کردم و به راه افتادم. 2 دقیقه سکوت و دوباره صدای اره. به سقاخانه رسیدم. پیچه را بالا زدم. شمعها را با عجله روشن کردم. گفتم خدا کنه به حق 5 تن خانم جانم راحت فارغ بشه. انگار از خدا خجالت میکشیدم. باز آهسته گفتم من هم از این عذاب فارغ شم. خواستم برگردم. چند نفر در زیر بازارچه بودند. صبر کردم. این دست آن دست کردم. پا به پا شدم تا همه بروند. ولی یکی میرفت و یکی میآمد. بالاخره به در دکان رسیدم. میخواستم رد شوم. بازارچه شلوغ بود. خانم کوچولو، بر جای خودم میخکوب شدم. شاخه گل روی میز نجار بود. چشمانم از فرط وحشت گشاد شدن. وای اگر آقا جانم این را اینجا ببیند. راستی که هنوز بچه بودم. انگار در تمام دنیا فقط در یک خانه گل محبوبه شب وجود داشت. انگار نمیدانستم آقا جان و همه اهل خانه گرفتار درد زایمان مادرم هستند. تازه اگر هم آقا جان فارغ بود اصلا به خود زحمت نمیداد که به این دکان زپرتی نگاه بیندازد.
چه رسد به اینکه این شاخه گل را در آن تشخیص بدهد و آن را به دختر وجیه و تربیت شده خودش ربط بدهد. او گل را برداشت. گفت: این مال شماست؟ نه، مال شماست. از چه بابت؟ اجرت قاب عکس. خندید و من خوشحال شدم. دندانهایش ردیف و سفید و محکم بود. مثل اینکه مشکل فقط دندانهای او بود که کمتر از دندانهای پسر عطادوله نبودند. قربان قدرت خدا بروم. این شاگرد نجار در این دکان کوچک چقدر زیباتر از پسر محترم و زیبای شازده خانم بود. یا شاید به چشم من اینطور بود. الحق که جای او اینجا نبود. جای او در کاخ پادشاهی بود. سکوت برقرار شد. گفتم: جلوی چشم نذاریدشا. به چشم. خم شد و گل را پشت الوارها گذاشت. آنچنان که دیگر از بیرون دیده نمیشد. اگرچه به نظر من عطر آن تا ته بازارچه پرده دری میکرد. اسم شما چیه دختر خانم؟ دو طرف بازارچه را نگاه کردم. چه خلوت شده بود. نمیدانم. گفتم: محبوبه. صدا از گلویم در نمی آمد. اگر او شنید این خود معجزه بود. بدون حرف دوباره گل را برداشت و بو کرد. با نکته سنجی گفت: محبوبه شب از آسمان افتاد توی دامن من. عجب حرامزاده‌ای بود. حرفای دو پهلو میزد. دوباره با ملایمت و دقت گل را در جای خودش گذاشت. با دو دست به میز وسط دکان تکیه داد. باز هم آستین‌ها را تا آرنج بالا زده بود. باز آن نیشخند شیطنتبار بر لبانش ظاهر شد. موهایش بر پیشانی پریشان بود. وحشی، رها، بی‌نظم. پرسید: شما نشون کرده کسی نیستید؟ در دل می گفتم: فرار کن، فرار کن. نذار بیش از این جسور بشه. این پسرک یک لاغبا. این شاگرد دکان نجار را چه به این غلط‌ها؟ نذار پا از گلیم خودش بیرون بگذارد. چرا خشمگین نمی‌شوم؟ چرا ساکت ایستادم؟ باید توی صورتش تف بیاندازم. باید فیروزخان و حاجلی را به سراغش بفرستم تا سیاه و کبودش کنند. دهان باز کردم بگویم: این فضولی ها به تو نیومده. ولی صدای خودم را شنیدم که میگفتم: میخواستن. من نخواستم. دوباره خندید. باز آن دندانها را دیدم. پرسید: چرا؟ مگه بخیل هستید؟ نمیخواید ما یک شیرینی مفصل بخوریم؟ نه، الهی حلوامو بخورید. چرا؟ به چشمانش خیره شدم. مانند خرگوشی اسیر مار. کدام یک مار بودیم؟ نمیدانم. هر دو اسیر بازی طبیعت. سرش را پایین انداخت و آهسته آهسته دسته اره را در مشت فشرد. آنچه نباید بفهمید فهمیده بود. برگشتم و آهسته و آرام به سوی خانه به راه افتادم. عاقبت من و خواهرم بدون زیرانداز و پتو در صندوقخانه به خواب رفتیم که با یک در از اتاقی که مادرم در آنجا وضع هم می‌کرد جدا می‌شد. ناگهان یک نفر ما را به شدت تکان داد. چه کسی این وقت شب اینطور قهقهه می‌زد؟ بلند شید ننه، بلند شید. چی شده دایه جان؟ خواهرم هنوز روی زمین چشمهایش را می‌مالید که من در جایم نشستم. مادرتون ساییده پسر. نیش دایه تا بناگوش باز بود. ببین آقا جانت چی به من مشتلق داده؟ از جا پریدم و با خواهرم وارد اتاق مادر شدیم. در دو طرف در مظلوم ایستادیم. مادرم بیحال در رخت خواب تر و تمیز دراز کشیده بود. ملافه سفید گلدوزی شده، روبالشی سفید گلدوزی شده، لحاف اطلس، یک لحاف روی مادرم بود. با این همه لبخند زنان می گفت: دایه خانم سردم شده، یه لحاف بیار. دایه به صندوقخانه دوید و با یک لحاف ساتن برگشت. نه این صورتیه، ساتن آبی بیار. دایه جان خندان دوید و لحاف ساتن آبی آورد. با اجازه قابل جلو رفتیم تا دست مادرمان را ببوسیم. مادرم گفت: نه مادر جان، دستم را نه، اینجا را، و به گونه‌اش اشاره کرد. مادرم گفت: میدونید پسره، یک پشت و پناه دیگه هم
پیدا کردید. چقدر زنهای قدیم روانشناس بودند. چقدر مادرم فهمیده بود. با این یک جمله به اندازه یک کتاب حرف زد. حسادتی که می رفت در قلب ما لانه کند. با همین یک جمله جای خود را به آرامش و احساس امنیت نسبت به فردا داد. پدرم فریاد زد: محبوب جان، برایم حافظ نمیخوانی؟ این وقت شب آقا جان. همین وقت شب خوبه. چه وقتی بهتر از حالا. آمدم. الان میام آقا جان. مادرم از سر خوشبختی و بیحالی و ناز و ادا لبخندی زد و گفت: این پدر شما هم چه بیکاره ها. و به خواب رفت. برای خودم نیت می کردم و می خواندم. پدرم به حساب خودش می گذاشت. آخر او که حاجتش برآورده شده بود. خدا می داند در خانه ما چه خبر بود، چقدر سکه طلا، چقدر عیادت کننده، چقدر طلا و جواهر و چشم روشنی، چقدر اسپند، انگار بهار هم جشن گرفته بود. مادرم در اتاق پنجدری در رخت خواب مجلل خود دراز کشیده بود و خانم‌ها دسته دسته به دیدنش می آمدند. برادرم پیچیده در قنداق در گهواره چوبی پر از نقش و نگار در کنارش قرار داشت. پدرم را نمی‌شد از کنار مادرم دور ساخت. آنقدر برایش حافظ خواندم که خسته شدم. آقا جان، حاجتتون که برآورده شده. دیگه تفاول زدن بسه. آقا جانم میگفت: از سخنان حافظ لذت میبرم. پس خودتون بخونید. تو که میخونی بیشتر لذت میبرم. پدرم اهل فضل و ادب بود. یکی از کتاب‌های مورد علاقه او لیلی و مجنون نظامی بود. یکی 2 شب در هفته نظامی میخواند. در آن دوران رسم نبود که پدرها چندان شادی و محبت خود را به نمایش درآورند. ولی پدر من از این کار رویگردان نبود. روزی چند بار اسپند دود می‌کردند. در آبدارخانه کنار پنجدری قلیان پشت قلیان چاق می‌شد. چای و قهوه و شیرینی و آجیل می‌بردند و می‌آوردند. شربت برای همه و شربت بهلیمو و برشتوک و غذاهای قوتدار برای مادرم. در آشپزخانه ته حیاط خورشت قیمه می‌پختند. پدرم نذر داشت سالی 1 بار خورشت قیمه و پلوی زعفرانی می‌پختند و برای پدر و مادرش خیرات می‌کرد. آن سال به شادی تولد پسرش دوباره اطعام می‌کرد. تا 2 روز در پشت در کوچکی که از ته باغ به کوچه باز می‌شد، جمعیت 2 پشت جمع شده بود. کاسه هایشان را می‌آوردند، به حاجری می‌دادند و او آنها را به دست دده خانم می‌داد که پر برنج می‌کرد و 1 ملاقه خورشت قیمه پر ادویه و روغن روی آن می‌ریخت و با 1 نصف نان سنگک به حاجری می‌داد تا به صاحبش بدهد. پشت در شلوغ بود. دعوا می‌کردند، زرنگی می‌کردند و می‌خواستند دوباره غذا بگیرند. قیامتی بود که نگو نپرس. خواهرم خجسته به تماشا ایستاده بود. محبوب، بیا بریم تماشا. من نمیام. تو برو. چرا؟ خیلی تماشا داره. حالشو ندارم. میخوام برم شمع روشن کنم. وا، مگه چند دفعه شمع روشن میکنن؟ این دفعه 3 که برای خانم جان شمع روشن میکنی. به تو مربوط نیست. برای سلامتی خانم جانم که نیست. برای سلامتی داداشه. تازه این دفعه 2. به من چه؟ میخوای برو، میخوای نرو. خودش دوان به ته باغ رفت. من میخواستم و رفتم. دم ظهر بود. باید زود برمیگشتم. نمیدانستم به چه بهانه نزدیک دکان توقف کنم. تا از پیچ کوچه پیچیدم. قلبم چنان تند میزد که تمام بدنم را تکان میداد. بیرون دکان ایستاده بود. من هم 1 لحظه ایستادم. اگر جلویم را بگیرد چه می شود؟ آبرویم در محله می رفت. ولی او این کار را نکرد. به محض دیدن من چرخید و وارد دکان شد. در 1 لحظه دیدم که چیزی از دستش افتاد. آنقدر آهسته که فقط من آن را دیدم. فکر می کردم تمام بازارچه چشم شده به آن نگاه می کند. 1 تکه کاغذ سفید. آهسته نزدیک شدم و در حین راه رفتن پای راستم را روی آن گذاشتم. انگار از کف پایم آتش به قلبم کشیده می شد. 1 سکه در دستم بود. آن را انداختم و به سرعت به بهانه برداشتن سکه خم شدم. سکه را با کاغذ برداشتم. چشمم دیگر هیچ جا را نمی دید. هیچ جا به جز آن چشمهای خیالی را که به من خیره شده بودند و فریاد می زدند
چه برداشتی؟ وقتی به خانه برگشتم جرأت نمی‌کردم به چشم کسی نگاه کنم. آن روزها چقدر زندگی ما شلوغ بود. در خانه مادرم پسر زاییده بود و در بیرون از خانه ایران خود را در آغوش رضاخان انداخته بود و من در آرزوی یک شاگرد نجار بودم. ایران خیلی زودتر از من موفق شده بود. خیلی زودتر و خیلی راحتتر. انگار دنیا زیر و رو می شد. شب ششم، ختنه سران، حمام رفتن، همه اینها بروبیایی و حکایتی داشت، دیدنی و شنیدنی. شبی که در گوش بچه اذان می‌خواندند. آقا می آمد با آداب و تشریفات تمام. پس از پذیرایی و شیرینی و شربت، پدرم قنداق بچه را به دست او داد. در گوش راستش اذان و در گوش چپ اقامه خواندند. اسم مذهبی او مهدی بود، چون پدرم خیلی انتظارش را کشیده بود، ولی منوچهر صدایش می‌کردند. همان شب نامش به همراه تاریخ تولد در پشت قرآن ثبت شد. ولی من این چیزها را نمی‌فهمیدم. گیج بودم. دیوانه بودم. فقط از این خوشحال بودم که همه از من غافل هستند. خدا حفظت کند منوچهر جان. روی حوض تخت زده بودند. مطرب رو حوضی و رقاص و خواننده آورده بودند. ساز و ضربی آمده بود. تمام فامیل از عمو و عمه و خاله و دایی گرفته تا بچه‌ها و عروس‌ها و دامادهایشان شام مهمان ما بودند. سور زایمان و خط سران منوچهر بود. واقعا پدرم 7 شبانه روز جشن گرفته بود. کجا برم؟ نامه را کجا بخوانم؟ تا این لحظه به فکرم نرسیده بود که آیا او هم سواد دارد یا نه. پس سواد دارد. خدا را شکر. مکتب هم رفته. تمام بدنم می‌لرزید. از ترس، از هیجان، از کنجکاوی. کجا برم؟ دایه جلویم را گرفت و شروع کرد به سخن گفتن از تنبلی حاج علی که بیشتر روزهای سال بیکاره، ولی امروز صبح که نهار داده و شب هم باید مهمانی مادرم را اداره کند، از بس غر زده بود همه را کلافه کرده بود. تازه دده خانم و یک خانه شاگرد هم از صبح زود دم دستش بودند. اصلا نظم زندگی به هم ریخته بود. شادی پدرم حد و مرزی نداشت. دایه رفت و نفسی به راحت کشیدم. تمام بدنم می‌لرزید. خیلی آهسته به صندوق خانه رفتم تا چادرم را در آنجا بگذارم. بعد در را بستم. اگر کسی بیاید، خواهم گفت که دارم لباسم را عوض می‌کنم، ولی کسی نیامد و من کاغذ را خواندم. مخاطبی نداشت. روی یک تکه کاغذ 4 گوش با خطی بسیار خوش نوشته بود: دل می رود ز دستم، صاحب دلان خدا را، دردا که راز پنهان خواهد شد آشکارا. عمه جان نامه را از صندوقچه بیرون کشید و به دست سودابه داد. واقعا که خط زیبایی بود، ولی کاغذ از گذر زمان زرد و کهنه بود و بوی غم میداد. ناگهان محتویات این صندوقچه قدیمی که هنگامی که عمه جان در آن را گشود به نظر سودابه یک مشت خرت و پرت بی‌ارزش بود. معنا پیدا کرد. اهمیت یافت و ارزش واقعی خود را نشان داد. انگار هنوز در این صندوقچه قلبی خونبار با گذر زمان می‌تپید. عمه جان ادامه داد: دل می رود ز دستم، صاحب دلان خدا را. پس طاقت او هم تاق شده، نکند دست به کاری بزند که آبروریزی شود. پس فهمیده که من هم چه کنم؟ عجب غلطی کردم. عجب خطی دارد. پس خطاط هم هست. حالا می توانم به پدرم بگویم خطاط هست. ولی دکان نجاری را چه کنم؟ تازه آنجا شاگرد است. می روم نامه را می اندازم سرش. می گویم خجالت بکش. دیگر حق نداری مزاحمم بشوی. دیگر حق نداری اینطور با حسرت به سر پایم نگاه کنی. دیگر حق نداری برایم نامه پراکنی کنی. ولی اگر بگوید این نامه را برای شما ننوشت، آن وقت چه؟ اسمی که روی نامه نیست، مخاطبی ندارد. شاید اصلا برای من نبوده. مبادا کسی دیگری را زیر سر دارد. چرا دور و برم را نگاه نکردم؟ شاید دختری، زنی پشت سر من می آمده. چرا خودم را کوچک کردم؟ میبرم نامه را توی صورتش میکوبم. ولی به جای همه اینها آن تکه کاغذ بی ارزش مچاله شده را
بالا بردم و خطوط آن را بوسیدم. من دختر بصیرالملک، خاک بر سرم. کاش پایم می شکست. کاش به در دکانش نمی رفتم. دیگر به سراغش نمی روم. تا همینجا بس است. تا 15 روز از خانه بیرون نرفتم و اگر رفتم با درشکه رفتم. وقتی کالسکه از مقابل مغازش رد می شد، در دنیای خیال دو چشم او را می دیدم که دیوارهای کالسکه را در جستجوی من از هم می درد تا مرا ببیند. نمی دانست چه کسی در کالسکه نشسته. من هستم یا خواهرم یا دایی خانم که پیغامی می برد. شاید هم پدرم باشد. در آن روزها پدرم از شدت خوشحالی بس که کیفش کوک و سر حال بود، هر وقت می‌خواست بیرون برود دستور میداد کروک کالسکه را بالا بزند. ولی اگر من در کالسکه بودم از پشت پیچه چشمانم را گشاد می‌کردم تا از پنجره کالسکه آن چشمان نافذ درشت و ناامید را که به کالسکه خیره می‌شد و نیز آن موهای آشفته بلند و وحشی را که در هم و آشفته روی پیشانی می‌افتاد حتی امکان خوب ببینم. تا به خود بجنبم کالسکه از برابر آن دکان محقر رد شد و مرا از قصر آرزوها دور کرده بود. کم کم صحبت از تاریخ ازدواج خجسته، خواهر کوچکترم به میان می آمد که خاله جان اصرار داشت زودتر او را برای پسرش نامزدی کند. مادرم 1-2 ماه مهلت خواست. پسر خاله بی‌طاقت شده بود. می‌خواست زودتر ازدواج کند و خجسته را به گیلان ببرد که در آنجا آب و ملک فراوان داشتند. خواهرم راغب نبود که از مادر دور شود. آخر واقعا هنوز بچه بود. 11 سال بیشتر نداشت. پسر خاله آرامش گیلان را دوست داشت، به خصوص آنکه پدرش نیز در آن سرزمین سرسبز به دنیا آمده بود و تا سنین نوجوانی را در آنجا به سر برده و اکنون عمه‌ها و عموزاده‌هایش همگی ساکن آن خطه بودند. خاله می‌پرسید: پس کی؟ بالاخره تکلیف پسر منو کی روشن می‌کنید؟ مادرم میگفت: آخه آبجی جان، صبر داشته باشید. محبوب هنوز مونده. خاله میگفت: خب شاید محبوب نخواست شوهر کنه. شاید هیچ کسو نپسنده. شاه بیاد بلشگرش. آیا بشه آیا نشه. خجسته باید پاسوز محبوبه بشه. مادرم با صبر و متانت او را آرام میکرد. نه آبجی، این طورها هم نیست. دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره. انشاءالله تا چند ماه بعد همه کارها رو به راه میشه. بذارید من از رخت خواب زایمان بلند شم. بعدن. دوستان نازنینم، مرسی که تا انتهای این داستان هم با من همراه بودید. لطفاً قبل از این که برید ویدیوی بعدی رو نگاه کنید، کانال داستان‌های کوچه رو سابسکرایب کنید و با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. مرسی که همراه منی.